بسم الله الرحمن الرحیم. سرخط خبرها. علاقمندی شرکت‌های ترکی در زمینه تولید تجهیزات برقی در افغانستان. اعلان 1060 بست خالی وزارت معارف به منظور کاهش نرخ بیکاری در کشور. و روسیه آماده انتقال یورانیم غنی شده ایران به این کشور. سلام و وقت شما بخیر. به خبرهای امروز از اداره تحقیقاتی و نشراتی اوروج خوش آمدید. امروز یک شنبه 20 ماه صفر سال روان جاری خورشیدی است. من عزیزی هستم و مشروع خبرها. ملا عبدالحق همکار رئیس عمومی اجرایی شرکت برشنا با مسئولان دو شرکت تولید کننده تجهیزات برق از کشور ترکیه دیدار کرده است. شرکت برشنا با نشر خبرنامه گفته که مسئولان این شرکت های ترکی برای سرمایه‌گذاری در تولید توربین، ترانسفورمر و میترهای هوشمند در افغانستان اعلام آمادگی کردند. به گفته این شرکت بر اساس هدایت ملا عبدالحق همکار نشست مشترک به منظور بررسی نیازمندی‌ها و چگونگی سرمایه‌گذاری میان دو طرف برگزار خواهد شد. همچنان آقای همکار با ستایش از علاقمندی شرکت‌های ترکی به سرمایه‌گذاری اطمینان داده است که شرکت برشنا امکانات و سهولت‌های لازم را برای سرمایه‌گذاری در بخش تولید برق و تجهیزات آن در کشور فراهم کرده است. مولوی محمد زاید احمدزی معین وزارت کار و امور اجتماعی در نشست خبری پیرامون اعلام 1060 بست خالی وزارت معارف گفته که امارت اسلامی در تلاش کاهش نرخ بیکاری در کشور است و افزود که بر اساس تعهدات صورت گرفته در کنفرانس کار 1,465,000 نفر از افراد واجد شرایط به کار گماشته خواهند شد. با گفته آقای احمدزی بر اساس فرمان عالی قدر امیرالمومنین حفظه الله اولویت کار به بازگشت کنندگان با استعداد داده می شود. ملا حمدالله فطرت معاون سخنگوی امارت اسلامی میگوید که روز گذشته 1185 نمره زمین مسکونی برای بازگشت کنندگان در ولایت‌های ننگرهار، لغمان، زابل، فرا، سرپل و کندوز توزیع شد. به گفته آقای فطرت تاکنون در مجموع 20097 نمره زمین مسکونی برای مهاجرین عودت کننده در سطح کشور توزیع شده است. و در واپسین خبر ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه گفته که مسکو آماده است یورانیم غنی شده ایران را بر روسیه منتقل و آن را ذخیره کند. آقای پوتین در یک نشست خبری در مسکو افزود که روسیه در سال 2015 نیز یورانیم غنی شده از ایران منتقل کرده و اکنون آماده تکرار این تجربه است. با گفته پوتین ایران با انتقال یورانیم مخالف است، زیرا آمریکا می‌خواهد این یورانیم غنی شده را به خاک خود منتقل کند. رئیس جمهور روسیه همچنان گفته که مسکو با تهران و واشنگتن در تماس است و ابراز امیدواری کرد که جنگ هرچه زودتر پایان یابد. ممنون از توجهتان. سری به صفحات اجتماعی ما در تلگرام، واتساپ و ایکس بزنید و از مهمترین رویدادهای افغانستان، منطقه و جهان نیز آگاه شوید.